امید آن را دارم که خدمت نقص صافیلو نکنه و با سوق سلامت به نزد ما مادرانی که چشم انتظار ما فرزندان گشته بیاید. باقیگل پسر دومی خود را به ارتش میفرستد و انتظار است که فرزندش بعد از 2 سال صحت و سلامت برمیگردد. نگرانی مادر از صحتی فرزند هنگام خدمت را از هر مادر در این مراسم گسیل در قرغانتپه به تکرار میشنیدیم. میرم گو به اختیار خودش. زن داره، فرزند داره، میرم خدمت میکنم برای وطن. حتی این همه مراسم پرشکوهی که به خاطر گسیل فرزند آنها برگزار می شود بیانگر آرامش خاطرشان نیست، چون که خبرهای ناخوش درباره شرایط خدمت در ارتش تاجیکستان را میشنوند و از تقدیر منبعده پسران خود نگرانند. بعضی از آوازهای مردم گوش میکنند و هراسان و ترسان میشوند. ما جوانان نکوپور زمان شاد از وحدت و استقلال. 2 سال می شود که در ختلان مراسم دعوت جوانان به صف قوه‌های مسلح با شکوه می گذرد. به این شیوه گسیل جوانان به صف نیروهای مسلح اصول دوران شوروی بود که ایدئولوژهای فعلی آن را نسخه برداری کردند. مکتب بزرگ تربیت اراده، جسارت، شجاعت و وطنداری به حساب می رود. به این وسیله مقامات می‌خواهند آبروی ارتش را در میان مردم بالا برند و اضطراب آنها را نانمایان کنند. در این مراسم نیز قدم‌ها حساب شده و سخن‌ها از برنامه آماده کرده مقامات بود. گلستان کبوتوا یکی از آنها است که برای مراسم آمادگی گرفته است. جایگیر است در سغردشت یک دهاتک گلگشت، افسران و سربازان باشند ما را نگهبان. بچه شما در سغردشت؟ در آوان شوروی تاجیکان را به سیبیر و اروپا میفرستادند و برگزار کردن مراسم منطقی بود. اما در تاجیکستان که به دوردستترین منطقه عام میتواند در یک روز برسید و فرزند خود را ببینید، برگزار کردن چنین مراسم پر احساس سوال برانگیز است. تنی آن را دارند که هر یک سرباز جوانمرد باید وطن عزیز خود را دوست دارد. در تاجیکستان هر سال 2 بار بهار و تیر ماه جوانانی از 18 تا 27 ساله به ارتش دعوت می شوند. بدرفتاری با سربازان در قسمهای نظامی و گاه مرگ آنها جوانان را از خدمت حربی می ترساند. بارها شهروندان شکایت کردند که آوان دعوت به خدمت حربی از اصولهای غیر قانونی استفاده می شود و این شیوه در میان مردم با نام ابله و مشهور است. موسم دعوت بهاری و تیرماهی گاه موسم شکار را می ماند. کارمندان کمیسریات‌های حربی از مکان‌های تجمع مردم اجباری برای ادای نقشه دعوت جوانان را ابله می‌کنند، حالانکه جلب جوانان به ارتش با چنین اصول غیر قانونی است. عین زمان چنین به نظر می‌رسد که به قول مشهور برای رسیدن به هدف هم راه و شیوه جایز است.